از همان دیرباز دور و دراز قصه ها قصه ها فراوانند. پرها می روند و می آیند، گرگ ها در کمین ایرانند. گرگ ها در کمین از همان شعله‌های اسکندر که در این خانمان افتاد، آری و برزن از زمین برخاست، نام ایران سر زبان افتاد. نام ایران سر زبان افتاد. سورنا با زبان سرخ سرود: چشم عالم به جانفشانی ماست. قصه وقتی دفاع از وطن است، رقص شمشیر مهربانی ماست. سپاهیان روم آرایش تهاجمی گرفتند و به سوی ما می‌آیند. استخوان سوز عصر استعمار، روزگار یتیمی گیلان. جان پناه عزیز ایران بود، چشمهای عمیق کوچک خان. از همان دیرباز دور و دراز، جنگ با خاک ما چه ها کرده است. هرچه تاریخ را ورق بزنم، جان هر فصل نام یک مرد است. هرچه تاریخ را ورق بزنم، ماجرای تکراری است. مثل پسکوچه های تنگستان که پر از رد پای دلواری است. این جهان خون و خطر با همین ایستادگی زیباست. همت 8 سال ما یعنی نام ایران ما جهان آراست. سالی که ایستاد این خاک، ماند و تسلیم خاص و عام نشد. 8 سالی که هرچه بود گذشت، قصه ما ولی تمام نشد. بعد از آن
مرد دیگری برخاست. گفت این خاک، این وطن حرم است. چشم او چشمایمان را شست، دست او زخمایمان را بست. مرد میدان اگرچه رفته ولی باغ ما با خزان نمیماند. این زمین با برکت خالی از قهرمان نمیماند. ایران جان. قصه ما ادامه خواهد داشت.